من سوال شده که آقا بهترین بازی تاریخ روبلاکس موبایل چیه؟ بریم تو بهتون توضیح بدم. گایز با توجه به چیزایی که من داخل یوتیوب دیدم، سه تا برترین مپ این بازی گرو کریپتو فارم، بروکن هاو و اسکوید گیم 3 هستش که با توجه به لایک ها و ویوهاش باید حساب کنیم که آقا کدومی که از این سه تا بهترین بازی تاریخ روبلاکس هستن. شاید به خودتون میگید خب بقیه این مپ ها هم هستن، ولی درسته، ولی اون لایکاشون به خاطر ویوهاشونه. ولی ویوهایی که کمتر باشن یعنی درصدای کمی هم بهشون رأی دادن و این درصدا از رأی اونا گرفته میشه. خب به احتمال زیاد باید از همینجا بگیم که آقا اسکوید گیم رو باید حذف کنیم چون ویوهاش خیلی کم بوده و لایکاش زیاد بوده. حالا گرو فارم هم میتونیم به نظر بگیم بازی خوبی، ولی بیشترین ویو و بیشترین لایک بازی و بروکن هفت داشته و این لایک هم به خاطر باگ هایی که داشته هستش. بگه نه، من دیروز چک کردم اون 90% بوده، پس برای همین بهترین بازی تاریخ روبلاکس همون مپش هستش بروکن